السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد نبي الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثار والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلت وسنجانا. خدا لعنت کنه امتی رو که تو رو کشتن آقای من. ولعن الله امة ظلمت ولعن الله امة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله يا مولاي أشهد أنك كنت نورا في الأسلام الشامخة والأرام المتنرة. لم تنجسك الجاهلية بالجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الربي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وملائكته وأنبياءه ورسله
انی بکن مؤمن، من به شما ایمان دارم و به یا بکن موقن، به برگشت شما یقین دارم و به شرایع دینی و خواتیم عملی و قلبی لقلبکم سر، دلم با دل شما میختص و امری لامرکم متبع، انشالله پیرو شما هستم، امورم پیرو امور شماست، صلوات الله علیکم و علی ارواحکم و علی اجسادکم، صلوات خدا بر شما، رحمت خدا بر شما، بر جانای پاک شما، بر تنای مطهر شما و علی اجسامکم، بر پیکرهای نازنین شما و علی شاهدکم و علی غائبکم و علی ظاهرکم و علی باطنکم. از این جای زیارت دستور اینه خودتون رو قبر بیاندازید، قبر مطهرش رو ببوسید، زمزمه کنید به ابی انت و امی ابن رسول الله، پدر و مادرم به فدای تو ای پسر رسول خدا، به ابی انت و امی یا ابا عبدالله، لقد عظمت الرزیه و جلت المصیبه بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض، ولعن الله أمة أسرجت والجمت وتهيأت لقتالك. خدا لعنت کنه اونایی رو که اسباشون رو زین کردن، لجام و دهنه زدن، آماده شدن برا کشتن تو حسین جانم. فلعن الله أمة أسرجت والجمت وتهيأت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله، يا مولاي يا أبا عبد الله، يا مولاي يا أبا عبد الله. اینم اضافه کنم خدا لعنت کنه اونایی رو که اسباشون و نعل تازه زدن، به نازنین بدنت اسب ساختن آقا جانم، کاری کردن وقتی خواهرت زینب اومد نازنین بدنتو دید، از روی تعجب صدا زد آیا تو برادر منی؟ حسین جان، حسین جان،
حسین جان ای جسم پاک بی سر آیا تویی حسینم ای نازنین برادر آیا تویی حسینم آیا تویی حسینم آیا تویی ای پاره پاره پیکر آیا تویی حسینم آیا تویی حسینم آیا تویی چه کردن با این خواهر داغ دیده ابن الحسن یه عده اومدن اما با کعبه و تازیانه حسین جان حسین جانم یا مولای یا ابا عبدالله یا مولای یا ابا عبدالله قصدت حرمک و اتیت الى مشهدک اسأل الله بالشأن الذي لك عندك وبالمحل الذي لك لديك اینجا محرم شماست آقا جانم اینجا خیمه شماست ما هم به قصد حرم تو اومدیم به زیارت تو اومدیم آقا جانم اسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لديك أن يصلي على محمد و آل محمد حالا خواستت چیه اومدی چی میخوای و یجعلنی معکم فی الدنیا و الاخره خواستم اینه با شما باشم دنیا و آخره حالا صداش بزنیم انشالله دستمونو میگیره یا مولای یا ابا عبدالله یا مولای یا مولای یا ابا عبدالله یا مولای یا ابا عبدالله اگر حسین بپذیرد مرا به نوکریش خدا به هیچ عذابی مبتلا نکند کجا روم به که روی آورم که درد و جان به جز حسین کسی درد من دوا نکند به جز حسین کسی درد من دوا
نکنند بابینتم به امی یا آل رسول الله. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله.